سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من برگشتم با یه پست خال ریزون. خب بریم سراغ آموزشمون. با استفاده از ابزار کویک سلکشن قسمتایی که میخوایم رو انتخاب میکنیم و با گرفتن کلید ترکیبی کنترل جی ازشون کپی میگیریم. به لایه بک‌گراندمون برمیگردیم. قسمتایی که ازشون کپی گرفته بودیم رو انتخاب میکنیم. بعد از منوی سلکت قسمت مودیفای گزینه اکسپند رو انتخاب میکنیم. من توی این قسمت عدد 20 رو وارد میکنم تا به اندازه 20 پیکسل انتخابم رو گسترش بده. بعد میام از منوی ادیت گزینه کانتنت اور فیل رو انتخاب میکنم و قسمتایی که خودش به صورت پیش‌فرض انتخاب کرده و من نمیخوام ازش نمونه گرفته بشه رو حذف میکنم. همونطور که میبینید جای خال رو برای من پر کرد. لایه هم با هم ادغام میکنم و برای این یکی خالمونم همین کارا انجام میدم. با ابزار لاسو انتخابم رو انجام میدم و بعد با استفاده از کانتنت اور فیل قسمت انتخاب شدم رو پر میکنم. دوباره 2 لایه رو انتخاب میکنم، کلیک راست میکنم و گزینه مرج رو میزنم تا لایه هامون یکی بشه. حالا میتونیم با ابزار اسپات هیلینگ قسمت هایی که یکم ایراد داره رو اصلاح کنیم. من چشم این لایه هامو روشن میکنم و ازشون کپی میگیرم. یکی از این لایه ها رو انتخاب میکنم و کنترل تی رو میزنم، روش کلیک راست میکنم و گزینه وارپ رو انتخاب میکنم. با استفاده از این دستگیره ها تغییراتم رو انجام میدم. این کار رو برای بقیه خالخالیامونم انجام میدیم. حالا میتونیم از لایه هامون کپی بگیریم و هر جایی که دوست داریم قرارشون بدیم و سایزشون رو حالا بسته به سلیقه‌مون کوچیک یا بزرگشون کنیم. برای اینکه یکم جذاب‌تر بشه من این لایه‌مو یکم بزرگتر کردم و با استفاده از فیلتر گازین بلر یکم محوش میکنم. برای تنظیم نورش هم میتونید با استفاده از کامرا از قسمت کالر گریدینگ تنظیماتشون رو انجام بدید. امیدوارم از این آموزش استفاده کنید و برای دوستاتون هم بفرستید.